امشب در 24 خورشید گرفتگی کامل در مناطق مختلف آمریکای شمالی. میلیون‌ها نفر چشم به آسمان. در چند شهر آمریکا به دلیل ازدحام حالت اضطراری اعلام شده. تأکید رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل بر آمادگی برای مقابله با تهدیدهای جمهوری اسلامی. وزیر امور خارجه ایران در دمشق گفته چگونگی پاسخ به حمله اسرائیل در میدان روشن میشه. 6 ماه بعد از آغاز جنگ اسرائیل و حماس، ارتش اسرائیل میگه از مناطقی در غزه عقب نشینی کرده، اما برای عملیات هدفمند در خان یونس آماده میشه. و یک اختلاس دیگه در جمهوری اسلامی، این بار دزدی 2 میلیون دلاری از سازمان بنادر و دریانوردی. حسابدار بعد از اختلاس به کانادا گریخت. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. میلیون‌ها نفر در آمریکای شمالی به آسمان خیره شدند تا خورشید که در برخی شهرها بیش از 4 دقیقه کاملا پشت ماه پنهان میشه رو به تماشا بنشینند. این خورشید گرفتگی کامل با عرض 185 کیلومتر از محل زندگی نزدیک به 32 میلیون نفر عبور میکنه. در خورشید گرفتگی کامل ماه بین خورشید و زمین قرار میگیره و اون رو از دید میپوشونه. در مناطقی که در طول این مسیر قرار دارن، آسمان روشن روز شبیه موقع غروب یا طلوع آفتاب تاریک میشه. حتی حیوانات شبگرد هم گمان میبرن که شب شده و از خواب پا میشن. خورشید گرفتگی امروز از اقیانوس آرام جنوبی آغاز و حوالی ساعت 11 صبح به وقت محلی به سواحل اقیانوس آرام در مکزیک رسید و بعد وارد ایالت تگزاس آمریکا شد. خورشید گرفتگی کامل سرانجام در شمال شرق آمریکا از نیو همشایر و مین گذشت، وارد کانادا شده و بعد از عبور از چند شهر سرانجام ساعت 5:16 بعد از ظهر از سواحل اقیانوس اطلس در نیوفاندلند کانادا خارج میشه. البته در این جریان گرفتگی جزئی خورشید تقریبا در همه ایالت‌های آمریکا بجز آلاسکا و هاوایی قابل رؤیته. همکارانم مهسا مرتضوی از تورنتو و نیلوفر منصوری از رصدخانه گریفیتیس از لس آنجلس با ما هستند. با مهسا شروع میکنم. در کانادا زمان زیادی نمونده تا خورشید گرفتگی به سمت شما هم برسه. همین الان نصف اتاق خبر اینجا رفتن روی پشت بام تا ببینن چقدر اونجا در کانادا مثل اینجا در آمریکا از نزدیک دارن دنبال میکنن. اینجا اوج خورشید گرفتگی ساعت 3:20 بود، الان 3:34 است. یک کمی گذشت از خورشید گرفتگی. برای لحظاتی آسمان بسیار ابری این شهر کاملا تیره شد مثل شب واقعا و تجربه جالبی بود برای خود من. اولین بار بود که داشتم خورشید گرفتگی رو میدیدم. برای کسایی هم که اینجا هستن هم احتمالاً بار آخر خواهد بود که در تورنتو میتونن این تجربه رو داشته باشن، به خاطر اینکه بار بعدی که در تورنتو خورشید گرفتگی کامل اتفاق میفته 120 سال دیگر خواهد بود. دفعه پیشی که اتفاق افتاده 99 سال پیش بوده و این پدیده بسیار نادر هست. هر 18 ماه یک بار در یک جایی از دنیا خورشید گرفتگی اتفاق میفته، اما به خاطر اینکه بسیاری از مساحت کره زمین روی آب هست و روی اقیانوس هست امکان دیدنش وجود نداره و خیلی وقتا هم فاصله مکانی زیاده. برای همین کسانی هستن که در طول عمرشون در کاری که میکنن و به خورشید گرفتگی علاقه‌مند هستن مجبور هستن تمام مدت در سفر باشن تا بتونن این پدیده نادر رو بیشتر از یک بار ببینن. در نیاگارا در واقع حالت اضطراری اعلام شده بود در شهری که خودش به صورت خاص جاذبه توریستی هست، اما این بار هم به دلیل اینکه خورشید گرفتگی کامل رو میشد از نیاگارا دید، حدود 1 میلیون نفر به این شهر رفتن، چیزی که باعث شد کسانی که در این شهر آمادگی فراهم میکنن در وضعیت اضطراری باشن. در چند روز گذشته اونجا بسیار شلوغ بوده و امروز هم متاسفانه با آسمان ابری اما بسیار شلوغ برگزار شده. اما مونترال شهری بوده که میشه گفت لاتاری آب و هوا رو هم برنده شد. امروز فرداد آب و هوا بسیار مناسب بود، خورشید گرفتگی کامل رو داشتن اونجا هم و قسمت‌های زیادی از مونترال در خورشید گرفتگی کامل بود و مردم تونستن لذت ببرن از این پدیده نادر. اما این عینکی که در دست من هست هم یک وسیله جالبی بود، تجربهش برای خود من هم خیلی جالب بود. فردا اینو وقتی به چشم میزنین کاملا سیاه میشه، اما وقتی خورشید گرفته رو باهاش نگاه میکنی در واقع یک حاله قرمزی از خورشید میبینی و اون قسمت گرفته رو هم به صورت کامل میشه مشاهده کرد. بسیار پرطرفدار شده بود، در سایت های مختلف فروخته شد، همچنین در مدارس، در دانشگاه ها و دفاتر نمایندگان پارلمان هم این رو بین مردم عرضه کردن. فکر میکنم شاید 2000-2500 نفر هم همین جایی که من هستم که یک منظره خوبی هم به مرکز شهر تورنتو داره اینجا
اینجا اومده بودن تا این پدیده رو از نزدیک نگاه کنن، اما فکر می‌کنم خیلی‌هاشون هم دیگه حوصله‌شون سر رفت، با اینکه هنوز 1 ساعت دیگه به پایان خورشید گرفتگی در اینجا هست. با توجه به آسمان ابری خیلی‌ها رفتن، اما خیلی‌ها هم امیدوار هستن تا در دقایق باقی مانده بیشتر از این پدیده نادر لذت ببرن. فرداد خب اجازه بده بریم به غرب ایالات متحده آمریکا، از رصدخانه گریفیتس در لس آنجلس. نیلوفر، میدونم که اونجا به اندازه شرق و میانه آمریکا شاید کسوف کامل رو نبینن، ولی هیجان در اونجا هم خیلی زیاد هست، به خصوص در جایی که تو هستی در رصدخانه گریفیتس. حتما همینطوره فرداد. خب رصدخانه گریفیتس همونطور که میدونی یکی از رصدخانه‌های بسیار مشهوره در کل ایالات متحده برای رؤیت پدیده‌های نجومی و پدیده‌های آسمانی. خیلی از لحاظ لوجستیکی جای خیلی بسیار خوبی قرار گرفته. یک سمتش ساین هالیوود، علامت هالیوود که میان باهاش عکس میگیرن، یک طرف دیگه‌اش اقیانوس آرام واقع شده که اگر هوا مه‌آلود نباشه کاملا میتونی اقیانوس رو ببینی. به خاطر همین چون بر فراز بلندی واقع شده، خب پدیده‌های آسمانی رو میشه اومد و اینجا تماشا کرد. آسمان لس آنجلس همیشه روشن و آفتابی. امروز از همیشه خورشید تابانتر و آفتابی تر بود. برای دقایقی خب خورشید گرفتگی اینجا از 10:10 به وقت محلی آغاز شد. در 11:12 به اوج خودش رسید که اون 4 دقیقه رو در واقع طی کرد که اون 4 دقیقه اندکی ابری تر شد. آسمان تاریکی ما اینجا نداشتیم، برای اینکه در کالیفرنیا ما خورشید گرفتگی ناقص یا همون جزئی رو تجربه کردیم. 68% از خورشید توسط ماه پوشیده شد و سایه ماه در واقع بر بازدید کنندگان در این رصدخانه افتاد. اون 68% از خورشید گرفته شده را میشد با این عینک ها بهتر دید. حتما باید مسلح باشه چشم به این عینک ها که بشه اون قسمت حلقوی هلال خورشید رو دید که به چه شکل سرخ رنگ میدرخشه و خب دیدنی بود. هیجان انگیز هم بود. هزاران نفر اینجا جمع شدن در رصدخانه گریفیتس. بسیار شلوغ شد، اصلا جا برای راه رفتن نبود. الان رفتن برای اینکه تقریبا 12:32 یعنی چند دقیقه پیش پایان خورشید گرفتگی در جنوب کالیفرنیا بود، دارن منطقه رو ترک میکنن. اما اگر بخوایم اشاره کنیم به تگزاس تا مین، مثلا شهرهایی مثل ورمانت یا توی مثلا ایندیاناپولیس یا خود دالاس تگزاس، اونجا قسمت‌هایی از امریکا بود که خورشید گرفتگی کامل رو تجربه کردن. به نوعی آسمان 4 دقیقه و 28 ثانیه تاریک شد که خب پدیده نجومی بسیار تاریخی و نادریه. ایالات متحده تقریبا تا سال 2045 چنین خورشید گرفتگی کاملی که تقارن ماه و خورشید و زمین در یک راستا و همتراز باشن رو تجربه نخواهد کرد. ممنونم از سردار شما. نیلوفر منصوری از لس آنجلس همیشه آفتابی. حتی کسوف هم به نظر میاد که نمیتونه کامل خورشید رو از این شهر دور بکنه و همکارم مهسا مرتضوی از تورنتو با ما. در همین حال ساعتی پیش سازمان فضایی آمریکا ناسا 3 موشک پژوهشی رو برای مطالعه اثرات تاریک گذرای خورشید بر لایه‌های بالایی جو زمین به فضا پرتاب کرد. این موشک‌ها از تأسیسات والوپس در ویرجینیا به عنوان بخشی از مأموریت ناسا برای مطالعه اغتشاشات جوی در اطراف مسیر گرفتگی پرتاب شدن. این مأموریت بررسی می‌کنه که کاهش ناگهانی نور خورشید در طول گرفتگی بر لایه‌های بالایی جو زمین به نام یونوسفور چه تأثیری میذاره. این لایه در فاصله 90 تا 500 کیلومتری از سطح زمین قرار داره. موشک‌های پژوهشی که در خورشید گرفتگی امروز برای مطالعه یونوسفور در فضا پرتاب شدند، قبلا هم در جریان کسوف حلقه‌ای در اکتبر 2023 مورد استفاده قرار گرفتند. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از کبک کانادا با ماست. آقای ناظمی، آیا چیز ناشناخته دیگری وجود داره؟ چون خسوف و کسوف نسبتاً زیاد اتفاق میفته و دائما هم در موردشون مطالعه و تحقیق میشه. از نظر ریاضی هم پیش بینی میتونن بکنن کی رخ میده. چیز عجیب و غریبی آیا وجود داره که هنوز دانشمندان به دنبالش هستن در هر کدوم از این کسوف‌ها یا خسوف‌ها؟ به طور خاص در مورد کسوف‌ها بله، نکته‌ای که وجود داره همون منظره شگفت‌انگیزی که چند دقیقه قبل کسانی که زیر نوار سایه بودن تونستن ببینن، یعنی تاج خورشید. اتفاقی هستش که هنوز برای دانشمندان سوال، دلیلش هم این هستش که این در واقع بیرونی‌ترین لایه جو خورشیده و فوق‌العاده رقیقه. کسانی که امروز کسوف رو دیدن تقریباً تاج متقارنی رو میتونستن ببینن به دلیل فعالیت‌های زیاد میدان مغناطیسی بود. اتفاقی که داره میفته این هستش که این تاج در واقع دماش چند میلیون درجه بالاتر از دمای سطح خورشید هست
محققا حدس می‌زنن که دلیل اصلی این ماجرا برمیگرده به میدان‌های مغناطیسی و عملکرد مغناطیسی. با این وجود هنوز این مسئله به طور کامل حل نشده. بنابراین کسوف زمانی که اتفاق میفته، با وجودی که ما سفینه‌های زیادی رو داریم، ابزارهای حرفه‌ای زیادی رو داریم، اما اینکه رصدخانه‌های زمینی بتونن از این فرصت برای بررسی تاج استفاده کنن، فوق‌العاده جذابه. اتفاقات حاشیه‌ای دیگه هم هست، مثلا تاثیر کسوف بر حیات وحش یا بر میزان واکنشی که حیوانات و جانوران نشون میدن، که البته جذابیت علمی خودش رو داره، ولی برای منجمای حرفه‌ای شاید تاج جذاب‌ترین باشه. برای منجمان آماتور و افرادی که به طور عادی رصد میکنن، خب فوق‌العاده پدیده بی‌نظیر و استثنایی هست که میارزه شما در واقع سفر طولانی رو بکنید، خودتون رو به زیر نوار سایه برسونید. شما در آرسکلیف هستید، درست بالای ورمانت، که اتفاقا همین اول برنامه تصاویر زنده کسوف رو در اونجا داشتیم. به گمانم شما بهترین جا رو در کانادا انتخاب کردید برای رصد، اینطور نیست؟ جزء بهترین جاها بود. ما اینجا حدود 3 دقیقه و 28 ثانیه در واقع گرفت کامل رو دیدیم. آسمون به طور چشمگیری تاریک شده، جزء تاریک‌ترین کسوف‌هایی بود که در واقع من یادم هستش. سیارات زهره و مشتری به خوبی در آسمون دیده می‌شدن و حالا با بررسی عکس‌ها شاید تصاویر دیگه، و همینطور افت دمای حدود 10 درجه رو داشتیم از زمانی که قبل از اینکه کسوف شروع بشه تا اوج کسوف، به خاطری که نور خورشید گرفته می‌شد، وزش باد و تمام اون اتفاقایی که پیش بینی می‌شد، به همراه اون رقص زیبای در واقع رنگ‌هایی که در افق تغییر می‌کنن، به خاطری که در واقع سایه داره به سرعت حرکت می‌کنه. زبانه چشمگیری وجود داشت، بخشی از خورشید که به خاطر همین رویدادهای مغناطیسی در واقع یک مواد خودش رو به بیرون پرتاب می‌کنه، قطر عظیمی داره، چند برابر زمین و برمیگرده. این یکی دو موردش فوق‌العاده چشمگیر بود، حتی با چشم غیر مسلح به خوبی دیده می‌شد. و البته خب تصاویر خیلی حرفه‌ای‌تر و بهتر تو روزهای آینده که پردازش بشه، مناظر خیره کننده از این اتفاق رو برای همه ما نشون میده. و میدونم که هواپیماهایی هم در مسیر این کسوف داشتن حرکت میکردن تا بتونن طولانی‌تر کسانی که سوار اونها هستن این کسوف رو مشاهده کنن. کاملا درسته. 2 نوع پرواز انجام میشه برای کسوف. یه سری پروازهای شبه توریستی هست که اینها سعی میکنن با سرعت زیاد سرعت سایه رو، در واقع سایه‌ای که رو زمین میفته، با حدود سرعت چند هزار کیلومتر در ساعت در حال حرکت هست، با اون حرکت کنن. بدین ترتیب مدت گرفتشون به جای 3 دقیقه و خورده یا 4 دقیقه و 28 ثانیه که در این مورد اوج کسوف در مکزیک بودش، میرسه به در واقع چندین و چند دقیقه و در حد نیم ساعت شاید بیشتر. این در واقع بخش رصدی جذاب هست که ذره توریستی تره، اما همونطور که شما اشاره کردین با پرتاب‌های موشک و همینطور هواپیماهای پژوهشی سعی میکنن که در واقع اولا تاج رو بررسی کنن. در مورد موشک‌ها که همونطور که شما فرمودین بررسی یونوسفر زمین رو دارن، اینکه تاثیراتی که در هنگام کسوف بر روی یونوسفر، لایه فوقانی، یکی از لایه‌های فوقانی جو زمین میفته و نقش داره در ارتباطات رادیویی چه هستش و انبوهی دیگه از خرده پروژه‌هایی که تعریف میشه و انجام میشه. امروز کسانی که تو آمریکای شمالی بودن در واقع یکی از بی‌نظیرترین مناظری رو در طبیعت دیدن، نه فقط نجوم، در کل طبیعت، که حاصل در واقع یک تصادف مکانی هست. ما صرفا به خاطر خوششانسی که داریم در جایی هستیم که قطر ظاهری ماه و خورشید از روی زمین تقریبا به یه اندازه است، بنابراین راهگذاری میتونیم شاهد این باشیم. من اگه فقط فرصت داشته باشم اشاره بکنم که خب خیلی از ایرانی‌ها در واقع مشتاق کسوفی هستن که 10 سال آینده شب سال نو در منطقه بزرگی از ایران دیده میشه، از جمله از بنای قدیمی تخت جمشید عبور خواهد کرد. از الان میتونید تصور کنید که چه چشمانداز بی‌نظیری خواهد داشت. امیدوارم اون موقع بتونم زنده با شما از تخت جمشید صحبت بکنم. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از آرسکلیف در کبک کانادا، با ما تصاویر زنده هم می‌بینید در نقاط مختلف دنیا. در ورمانت تقریبا تا اندازه زیادی کسوف به پایان رسیده. در ایالت‌های جنوبی تر هم آرام آرام ماه از جلوی خورشید داره عبور میکنه. در آغاز هفتمین ماه جنگ اسرائیل اعلام کرده بخش بزرگی از نیروهاش از جنوب غزه عقب نشینی میکنن، اما این به معنای پایان جنگ نیست. ژنرال هرتزی هالوی، فرمانده ارتش اسرائیل، میگه به دنبال سازماندهی مجدد نیروها هستند. پیش از این دانیل هاگاری، سخنگوی ارتش، گفته بود تمام نیروهای زمینی ارتش اسرائیل به غیر از یک تیپ مستقر از منطقه جنوب غزه خارج شده. در همین حال احتمال میره ارتش اسرائیل در تدارک حمله به رفح در مرز مصر باشه. این شهر در حال حاضر پناهگاه دست کم 1
1,400,000 پناهجوی فلسطینی. اسرائیل میگه رفح آخرین پایگاه حماس در غزه است. خبرگزاری آسوشیتد پرس میگه بخش زیادی از نیروهای ارتش برای عملیات برنامه‌ریزی شده در خان یونس، زادگاه یحیی سنوار، رهبر حماس در جنوب مستقرند. نتانیاهو هم در نشست اخیر کابینه اسرائیل اعلام کرده کشورش به دنبال پیروزی کامل، بازگشت همه گروگانها و نابودی کامل حماس تا غزه دیگه تهدیدی برای اسرائیل نباشه. همه اینها در حالی که مقامات اسرائیلی و فلسطینی گزارش‌ها درباره پیشرفت در مذاکرات آتش‌بس رو رد کردند. این مذاکرات در قاهره پایتخت مصر برگزار شده. یک مقام ارشد اسرائیلی گفته هنوز فاصله زیادی بین طرف‌های درگیر وجود داره و تا به حال اتفاق بزرگی در مسیر دستیابی به توافق آتش‌بس صورت نگرفته. شبکه المیادین وابسته به حزب الله هم به نقل از یک مقام ارشد فلسطینی در نوار غزه گزارش داده که پیشرفت محسوسی در مذاکرات آتش‌بس دیده نمیشه. دیوان بین‌المللی دادگستری لاهه رسیدگی به اتهامات علیه آلمان مبنی بر کمک‌های نظامی به اسرائیل در جنگ غزه را شروع کرده. نیکاراگوئه به عنوان شاکی آلمان این کشور را متهم کرده که از طریق ارسال سلاح به اسرائیل و قطع کمک‌های مالی به آژانس کمک‌رسانی سازمان ملل قوانین جلوگیری از نسل‌کشی را نقض کرده. آلمان با رد این اتهام اعلام کرده روز سه‌شنبه دفاعیاتش رو به این دیوان ارائه می‌کنه. جزئیات بیشتر از همکارم بابک اسحاقی از اسرائیل. در حالی که ارتش اسرائیل تقریباً بیشتر قوای خودش را از نوار غزه خارج کرده و تنها یک تیپ از ارتش اسرائیل در حال حاضر در بین شمال و جنوب نوار غزه مستقر هست، رسانه‌های عربی به نقل از یک منابع خودشون که یک منبع مصری هست جزئیات جدیدی را از توافقی که امکان داره که بین اسرائیل و حماس امضا بشه فاش کردند. در این قرارداد آمده است که آتش بسی 6 هفته‌ای بین حماس و اسرائیل امضا خواهد شد که در بین اون 40 گروگان اسرائیلی از اسارت آزاد میشن. هنوز معلوم نیست که در مقابل چند تن از هر کدام از این گروگان ها زندانیان فلسطینی و کدام زندانی فلسطینی آزاد خواهد شد. در کنار اون بازگشت جزئی از آوارگان فلسطینی از جنوب نوار غزه به شمال نوار غزه خواهد بود که پیش از این قرار بود 2000 نفر باشند، اما در هر روز در این قرارداد 6000 نفر به شمال نوار غزه باز خواهند گشت. به گفته این منبع مصری حماس هنوز اصرار داره که آتش بس دائمی باشه و کنترل آوارگانی که به شمال نوار غزه برمیگردن در دست اسرائیل نباشه. در کنار اون یک منبع رهبری در سازمان حماس هم به شبکه الجزیره گفته که موضع اسرائیل همچنان موانعی را برای دستیابی به توافق ایجاد کرده. پاسخ اسرائیل که ما دریافت کردیم یعنی حماس شامل آتشبس دائم یا عقب نشینی از نوار غزه نمیشه. به گفته این مقام حماس اسرائیل به بازگشت آوارگان غزه از طریق پست‌های بازرسی ارتش اسرائیل پایبند هستش و اونها را نمیخواد به خانه هاشون برگردونه بلکه میخواد اونها را به چادرها برگردونه. در کنار این ماجد الانصاری سخنگوی وزارت امور خارجه قطر به BBC میگوید که پیشنهاد جدید در مذاکرات آتشبس مقداری از شکاف‌های دو طرف را به گونه‌ای پر کرده که در ماه‌های اخیر دیده نشده بود، اما او هنوز منتظر پاسخ پایانی حماس و همچنین اسرائیل هستش. به گفته او در آخرین مرحله هنوز نیستیم در رابطه با قرارداد، اما امروز نسبت به چند روز پیش قطری‌ها خوشبین‌تر هستند. بابک اسحاقی، اسرائیل. مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ما. آقای جاودانفر، خیلی خبرهای زد و نقیض در مورد یک آتش‌بس احتمالی داره میاد. الان رویترز میگه که حماسی‌ها رد کردن طرح آتش‌بس رو. چقدر فکر میکنید که شدنی هست در این مقطع، دستیافتنی هست یک توافق آتش‌بس احتمالی؟ آدم داره تبدیل میشه به یک اگه تبدیل نشیم به یک منیک دیپرسیو با این همه خبر خوب که با امیدوار، بعد یک دو دقیقه دیگه آدم مایوس میشه، بعد یه دقیقه دیگه خبر که من میتونیم ما امیدوار باشیم. من خیلی امیدوار بودم به خاطر فشاری که آمریکایی‌ها حاضر هستش روی اسرائیل بیاره. ما الان دیدیم اخیراً آقای نتانیاهو البته حتی دولت خودش رو به حدی در خطر انداخته با این انعطاف پذیری‌هایی که حاضر هستش نشون بده. ما دیدیم ورود کامیون‌ها از شمال غزه قبلا از جنوب میرفتن ولی الان از شمال هم وارد میشن و از خان یونس اومده بیرون. الان در دولتش یک بحران کوچیک به وجود اومده
ولی حماس به نظر میاد که واقعا تمام این اقدامات رو به عنوان نقطه ضعف اسرائیل، به عنوان ضعیف بودن اسرائیل میبینه که اسرائیل داره ضعیف میشه و به نظر میاد بر اساس اخباری که تا الان میبینیم میخواد پافشاری بکنه. ببینید بر اساس قراردادی که الان ما البته قسمت‌هاش رو در مطبوعات میدونیم، تمام قرارداد رو نمیدونیم یا پیشنویسش چی هستش. حماس قراره فقط 40 نفر از گروگان‌های ما رو آزاد بکنه. 133 نفر ما گروگان داریم که بر اساس تخمین‌های موساد بین 70 تا 80 تاشون هنوز زنده است. بگیم که مثلا 70 تاشون زنده هستش، البته امیدوارم که بیشتر باشه. حماس 40 رو میخواد آزاد بکنه، بعد میخواد که اسرائیل با آتش‌بس دائمی موافقت بکنه. یعنی ما 30 تا اسیرمون رو جا بذاریم تو غزه و امیدوار باشیم که حماس یه روزی اونها رو رحم بکنه و اونها رو آزاد بکنه. یه همچین چیز غیر ممکنه. هیچ دولت اسرائیلی نمیاد یه همچین چیزی رو قبول بکنه. پس الان واقعا داره مسئله، من سعی میکنم امیدوار باشم ولی واقعا سخته، چون مسئله داره واقعا پیچیده میشه. از یه طرف اسرائیل باید انعطاف پذیری نشون بده، چون خیلی زیر فشار هستش دولت آقای نتانیاهو، به خصوص فقط از آمریکا، خانواده‌های اسرای خودمون. ولی هر دفعه انعطاف پذیری نشون میده، حماس موضع خودش رو سختگیری خودش رو افزایش میده، چون میبینه که بله اگه اسرائیل داره انعطاف پذیری نشون میده پس باید ضعیف باشه. الان حرفایی هستش که ظاهراً تایید نشده ولی بعضی منابع دارن میگن که جمهوری اسلامی از طریق آمریکایی‌ها پیام داده که در صورتی که یک توافق آتش‌بس صورت بگیره پاسخ نخواهد داد به حمله منتسب به اسرائیل به کنسولگریش در دمشق. چقدر خریدار چنین حرفی هستید؟ نیستم متاسفانه. و اصلا اولا چه دنبال چه بگیم راسته. جمهوری اسلامی ایران میخواد ببخشید همین الان آتش‌بس بشه تو غزه، جنگ تموم بشه، آتش‌بس دائمی تا حماس نجات پیدا بکنه، تا حماس بمونه با این گروگان‌های اسرائیلی، بعد هر بلایی بخواد سر مردم اسرائیل بیاره با جنگ‌های روانی. ببینید آقای فرزاد، ما یه خلبان داشتیم که هواپیماش منهدم شد در لبنان، آقای رانر، بعد اون رو بردن ایران، بعد حدود در سال 80 ما هنوزم نمیدونیم چی شد، میگن مرده. این برای ما یه تروما شده. حالا شاید اگه ما با آتش‌بس دائمی موافقت بکنیم و این 40 نفر 30 نفر یا 40 نفر دیگه بمونن تو چنگ حماس، اینم تبدیل میشه برای ما یک ترومای بسیار بزرگی، ضربه روحی بسیار بزرگ دیگه. حالا جمهوری اسلامی ایران امیدوارم که بخواد استراتژیاشو عوض بکنه، ولی من مطمئن نیستم. من به قول معروف چشم آب نمیخوره که واقعا جمهوری اسلامی ایران حامی آتش‌بس، حامی پایان این جنگ باشه، به خاطر دلایل خوب، به خاطر نیت پاکش. نگران هستش که حماس شاید شکست‌های بزرگی بخوره در غزه، ولی من به شما میگم با این سیاست‌هایی که جمهوری اسلامی ایران از اول جنگ نشون داده، واقعا نشون میده که به دنبال ثبات نیستش. خوب دلیلی نبود که 7-8 اکتبر حزب الله شروع بکنه، یا اینکه در تهران اعلام آمادگی بکنن برای حمایت از حماس و جهاد اسلامی. و الان به نظر میاد که تا حدی جمهوری اسلامی میخواد چهره خودش رو بهبود ببخشه در جامعه بین‌المللی با یه همچین چیزایی که بله ما از آتش‌بس حمایت می‌کنیم، ولی من واقعا بهتون میگم من باور نمی‌کنم، چون تا اونجایی که ما دیدیم، من با ابراز تأسف به شما میگم، نفرتی که حکومت ولایت فقیه از اسرائیل داره یک نفرت بسیار عمیق هستش و عوض شدنی نیست. ممنونم از شما. مهر جانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل اعلام کرده نیروهای این کشور برای مقابله با جمهوری اسلامی چه در عرصه تهاجمی و چه در عرصه دفاعی در آمادگی کامل قرار دارند. به گفته هرتزی هلوی، اسرائیل از 6 ماه پیش در یک جنگ چند جبهه‌ای بوده که در اون جمهوری اسلامی کوشیده با استفاده از نیروهای نیابتی خودش از رویارویی مستقیم با اسرائیل خودداری کنه. ارتش اسرائیل می‌داند که چگونه با ایران برخورد کند. تهاجمی و تدافعی. ما برای این کار آماده شدیم. سیستم‌های دفاعی خوبی داریم و می‌دانیم چگونه در نقاط دور و نزدیک در برابر ایران قدرتمندانه عمل کنیم. ما با آمریکا و شرکای استراتژیک در منطقه همکاری می‌کنیم.
از ابتدای جنگ ایران سعی کرده از دخالت مستقیم در آن فاصله بگیرد، اما می‌دانیم که فعالیت می‌کند، هدایت می‌کند، تأمین مالی و انتقال دانش به همه گروه‌های وابسته به خود در منطقه، از حزب الله گرفته تا یهودیه، سامره و یمن. ایران نه تنها اسرائیل بلکه کل جهان، غرب و جهان عرب را تهدید می‌کند. ایران یک مشکل جهانی است. بزرگترین مشکل بوده و هست. در همین حال حسین امیرعبداللهیان وزیر امور خارجه ایران در نشست خبریش در دمشق گفته چگونگی پاسخ به حمله اسرائیل در میدان روشن میشه. او در دیدار با همتای سوریش گفته تنبیه اسرائیل به دلیل حمله به کنسولگری جمهوری اسلامی قطعیه. حسن نصرالله هم گفته حمله اسرائیل به کنسولگری جمهوری اسلامی دو تفاوت با قبل داره. او گفته حمله اخیر به فرمانده نیروی قدس هم کشتن یک فرمانده نظامی ایران در لبنان و سوریه بوده و هم حمله به خاک ایران. دبیرکل حزب الله لبنان امروز در تازه‌ترین سخنرانیش گفته رهبر و دیگر مسئولان جمهوری اسلامی تصمیم قاطعی گرفتند که پاسخ به اسرائیل مستقیما از ایران خواهد آمد، نه از گروه‌های نیابتی. همزمان حزب الله لبنان تایید کرده که علی احمد حسین با نام مستعار عباس جعفر در بمباران یکشنبه شب در جنوب لبنان کشته شده. ارتش اسرائیل اعلام کرده حسین از فرماندهان ارشد گردان رضوان یگان ویژه حزب الله بوده. این فرمانده به همراه 2 نفر دیگر در عملیات اسرائیل کشته شده. اسرائیل میگه او مسئول طراحی و اجرای عملیات تروریستی در مناطقی از اسرائیل بوده. رئیس کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان در آمریکا میگه خطر حمله به آمریکایی‌ها در خاورمیانه در تلافی حمله اسرائیل به ساختمان کنسولی ایران در سوریه جدیه. مایک ترنر رئیس جمهوری خواه این کمیته روز یکشنبه در مصاحبه‌ای با مطبوعات آمریکا به نرمی از اسرائیل برای این حمله انتقاد کرد و اون رو غیر عاقلانه خوند. آقای ترنر گفته در حالی که دولت آمریکا در حال پیشگیری جنگ از گسترش به سراسر منطقه است، حمله اسرائیل به ساختمان کنسولی ایران میتونه شرایط رو بدتر کنه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا و علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما هستند. با آرش شروع می‌کنم. سخنان آقای ترنر اولین انتقاد جمهوری خواهان از عملکرد نظامی اسرائیل علیه ایران به حساب میاد. بله و جناب آقای مایک ترنر رئیس کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان آمریکا از ایالت اوهایو، ایالتی که خیلی جمهوری خواهان راستگرایی نداره، بیشتر جمهوری خواهان سنتریست در اوهایو تونستن تو حداقل تو چند وقته گذشته اینجا در کنگره به مقام منصبی برسن و الان گفته‌های ایشون که روز یکشنبه با مطبوعات آمریکا مطرح شده است انتقادی رو بیان می‌کند که بیشتر دموکرات‌ها هم به اون اشاره می‌کنند و حاکی از واقعیاتی است که الان در زمینه سیاسی در آمریکا وجود دارد. 6 ماه از جنگ گذشته است در غزه. دولت بایدن هنوز نتوانسته است به هیچگونه توافق دیپلماتیکی دست پیدا بکند. فشارها اینجا در 6-7 تا ایالت سرنوشت‌ساز بر روی گرده دموکرات‌ها احساس می‌شود و در این حال جمهوری خواهان هم یواش یواش دارن فشار احساس می‌کنن از طرف رای دهندگانشون. آقای ترامپ که الان نماینده حزب جمهوری خواستن انتخابات 24 هم در هفته گذشته گفت کنار اسرائیل می‌ایستد، اما اسرائیل یک مشکل بزرگ پی آر دارد، یک مشکل بزرگ پابلیک ریلیشن دارد و اون رو شما می‌توانید ببینید در گفته‌های مقامات آمریکایی، به خصوص مایک ترنر که تا حالا ما نشنیده بودیم انتقاد بکند از اسرائیل، به صورت خیلی نرم و ملایم انتقاد کرده است از حمله به ساختمانی که اسرائیلی ها میگویند ساختمان کنسولی ایران نبوده است. اسرائیلی ها میگویند یک ساختمانی بوده است برای پوشش نظامی، در واقع یک پادگان نظامی برای جمهوری اسلامی بوده است، هدف قانونی بوده برای اسرائیلی ها. ولی آقای ترنر از لفظ ساختمان کنسولی استفاده کرد، تا حدودی زاویه دارد با اون چیزی که اسرائیلی ها میگویند. در این حال اینجا روز یکشنبه چاک شومر رئیس اکثریت سنا، در واقع رهبر سنای آمریکا، در یک سخنانی در مورد جنگ در اسرائیل و تلاش دولت بایدن برای اینکه بخواد آتش بس برقرار کنه به جمهوری اسلامی اشاره کرد. گفت جمهوری اسلامی هیچ علاقه‌ای به صلح نداره و جان شهروندان خاورمیانه‌ای اصلا براش اهمیتی نداره و در این فضا دولت بایدن تمام تلاش خودش دارد میکند که جنگ گسترش پیدا نکند به بقیه منطقه. این هم تا حالا از چاک شومر ما نشنیده بودیم به طور مستقیم از زمان حمله تروریستی 7 اکتبر که بیاید و این گونه از جمهوری اسلامی انتقاد بکند.
با این حال به نظر می آید که بر اساس گزارشاتی که وال استریت ژورنال منتشر کرده است، ویلیام برنز رئیس CIA الان در قاهره است. به نظر میاد قطری‌ها و مصری‌ها دارن با ایشون مذاکره میکنن برای اینکه یک آتش بس برقرار بشه، حالا یا توقف در جنگ، بسته به اینکه شما چه بخواید اسمشو بذارید، کدوم ساید، کدوم طرف این دعوا باشید. ولی آمریکایی‌ها میگویند امیدوارن که حتی تا چهارشنبه پیشنویس یک توافقی رو بین اسرائیل، حماس، قطر، مصر و آمریکا امضا بکنن. و به نظر می آید اینجا هم در کنگره آمریکا با برگشت نمایندگان روز سه‌شنبه تعطیلات بهاری، کنگره آمریکا وقت خواهد داشت که این توافق‌ها رو بررسی بکنه و شاید حالا فشارش رو بگذاره بیشتر، چه به دولت بایدن فشار بیاورد که بخواهد این داستان رو اینجوری ختم به خیر کنه، چه به اسرائیلی‌ها فشار بیاورند تا حداقل حاضر بشوند یک در واقع از یک سری از مسائل چشم‌پوشی کنند یا امتیازاتی به حماس بدهند. آقای سعدزاده، حرفی که حسن نصرالله زده که اگر جمهوری اسلامی واکنش نشان بدهد مستقیما خواهد بود و از طریق گروه‌های نیابتیش نیست، این گزینه رو که شاید حزب الله وارد عمل بشه عملاً حذف کرده و توپ رو کاملا انداخته در زمین جمهوری اسلامی. با توجه به این و با توجه به اظهاراتی که در این 2 روز گذشته از مقامات جمهوری اسلامی شنیدیم، چقدر محتمل می‌بینید یک اقدام مستقیم از داخل ایران علیه منافع اسرائیل رو؟ الان به هیچ وجه محتمل نیست. شما حرف آقای یحیی صفوی دارید، مشاور عالی نظامی رهبر جمهوری اسلامی ایران، که صراحتاً گفت که ما این کار رو میذاریم به عهده هسته مقاومت و هسته مقاومت هم که میدونیم. و امروز هم که آقای امیر عبداللهیان در عمان بود با نماینده حوثی‌ها که صحبت کرد، صراحتاً همین مسئله رو تکرار کرد که شما نیابتی‌ها برای مسئله غزه مسئولیت مهمی دارید و برای دفاع از تمام حملاتی که اسرائیل به کشورهای دیگر می‌کند. اینه که من فکر می‌کنم هنوز، ولی ما به هر حال سخنهای متفاوت متضادی از ایران میشنویم، بر اساس ارزیابی‌ها هنوز ایران بر این هست که مستقیم از ایران حمله نکنه، 2 بر این هست که به عهده گروه‌های نیابتی بذاره و بر روی این مسئله هست که زمانش رو هم خودش میخواد تأمین بکنه. این که حسن نصرالله صحبتش امروز کرد 2 تا مسئله برای من خیلی خیلی مهم بود. مسئله اول، نقشی که ظاهراً محمد رضا زاهدی داشته در ایجاد حزب الله، در توان حزب الله، و به نوعی غیر مستقیم مطرح کرد که زاهدی که از طراحین حمله اکتبر بوده. یکی این، دوم این که گفته از ایران این کار خواهد شد، یعنی داره به اسرائیل میگه که اگر اتفاقاتی بین من و شما میفته این دستور از ایران نیست که ما حالا وارد به اصطلاح انتقام گیری شدیم و این حساب رو میخواد جدا کنه. در این حال این که اسرائیل بپذیره یا نپذیره نمیدونیم، ولی اسرائیل برای حملهاش به حزب الله یک دلیل خاص درونی خود اسرائیل داره. اسرائیل میخواد 80,000 نفر از شهروندانش برگردن به خونه هاشون و کاشانه هاشون که در نزدیکی مرز لبنان هست و اینها نمیتونن برگردن مگر اینکه حزب الله از مرز لبنان 30 تا 40 کیلومتر دور بشه و تا زمانی که این انجام نگرفته این زد و خورد بین حزب الله و اسرائیل ادامه داره. ممنونم از سردای شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت، و همکارم آرش علایی از کنگره. بعد از انتشار خبر آزادی قریب الوقوع 4 فعال محیط زیست زندانی، نیلوفر بیانی و هومن جوکار، 2 تن از این فعالان امشب از زندان اوین آزاد شدند. دیروز وکلای نیلوفر بیانی، سپیده کاشانی، هومن جوکار و طاهر قدیریان، 4 فعال محیط زیست که از زمستان 1396 در زندان به سر میبرند، اعلام کردند اونها به مناسبت عید فطر مورد عفو قرار گرفته و قرار در طی روزهای آینده آزاد بشن. نیلوفر بیانی و سپیده کاشانی پیش از این اعلام کرده بودند بارها تحت شکنجه و فشارهای بازجویان سپاه پاسداران قرار گرفتند. 8 فعال محیط زیست 7 سال پیش بازداشت و به زندان اوین منتقل شدند. کاووس سید امامی، استاد دانشگاه، چند روز بعد از بازداشت در سل انفرادی به طور مشکوکی جانش را از دست داد. عبدالرضا کوهپایه، سامر رجبی و امیرحسین خالقی پیش از این با پایان دوران محکومیتشون از زندان آزاد شدند و مراد طاهباز هم در مبادله‌ای پارسال از زندان آزاد شد. همگی اونها متهم به جاسوسی و همکاری با
دوبل متخاصم بودند، اما هرگز مدارک مستندات این اتهامات رسانه‌ای نشد. کاوه مدنی، کارشناس آب و محیط زیست، ساعتی قبل در برنامه تیتر اول درباره دلیل آزادسازی احتمالی فعالان محیط زیست گفت نه دلیل زندانی کردن این افراد توجیه منطقی داشت و نه حتی عفو این فعالین. فکر نمی‌کنم خیلی بشه برای این اتفاق توجیه منطقی پیدا کرد. همونجوری که همه این سالها همه کارشناسان محیط زیست، فعالان، خود این زندانیان یا زندانیانی که آزاد شدن دنبال دلیل پیدا کردن دلیل، یک دلیل قانع کننده برای این اتفاق بودن و موفق نشدن، الان هم توضیح این که چرا آزاد شدن خیلی آسون نیست. اما اونچه که میدونیم، شناختی که از نیروهای امنیتی داریم اینه که اول قربانیان رو انتخاب میکنن و بعد براشون پرونده میسازن و تو انتخاب قربانیان در واقع و پرونده سازی ها انگیزه های دیگری دخیله. اگه برگردیم به اون شرایط سال 96 درگیری های بین دو تا نهاد امنیتی رو میبینیم، نهاد اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات. خلاصه پرونده سازی ها برای افراد مختلف در بدنه دولت و تلاش برای اینکه پیدا کنن راهی برای ضربه زدن به سیستم. اختلافات این دو دستگاه امنیتی رو سر این پرونده شاهد هستیم. متاسفانه مرگ آقای کاووس سید امامی، اون اتفاقی که برای ایشون در زندان اوین افتاد، اون رو شاهد هستیم که همه اینها به پیچیده شدن این پرونده انجامید. در نهایت آقای مراد تاهباز در مبادله شدن، شخصیت اصلی شاید این پرونده بودن و بعد از اون دلیلی نداشتن برای حفظ این بچه‌ها در سیستم. فراموش هم نکنیم که آقای روحانی هم دولتش تموم شده، اون کسی که پرونده ها رو در واقع مدیریت میکرد آقای طاهب هم دیگه در سازمان اطلاعات سپاه نیستن. بنابراین باید یه روزی این اتفاق میافتاد. ضمناً این بچه‌ها بیشتر از نصف دوران محکومیتشون رو طی کرده بودن در ایران، با کمتر از این هم میشد اینها رو شامل عفو مشروط، شامل آزادی مشروط کرد که به خاطر اون پیچیدگی‌ها این کار رو نمی‌کردن. اما امروز روز بزرگی است برای ایران، برای بچه‌های محیط زیستی، برای همه اونایی که تلاش کردن، برای خانواده‌های چشم انتظار. حیف که اونایی که بعضی از اونایی که باید بودن نیستن. آقای کاووس سید امامی نیست که جشن بگیره. مادر و پدر بعضی از این بچه‌ها دیگه وجود ندارن که آزادیشون رو جشن بگیرن. بر اساس گزارش‌های منتشر شده، یکی از حسابداران سازمان بنادر و دریانوردی 120 میلیارد تومان معادل 2 میلیون دلار اختلاس کرده. علی اکبر صفایی، مدیرعامل بنادر و دریانوردی ایران، با تایید این خبر هویت این حسابدار رو آرش اشتری عنوان کرده و گفته 2 میلیون دلار رو به صورت ارز دیجیتال از کشور خارج کرده و به همراه همسرش به کانادا گریخته. بر اساس همین گزارش‌ها این مبلغ پیش از سال جدید اختلاس شده، اما تا بعد از تعطیلات نوروزی کشف نشده. روزنامه اعتماد در گزارشی نوشته این فرد به کانادا فرار کرده، کشوری که به گفته مقامات ایران تا به حال همکاری خاصی با ایران برای بازگرداندن متهمان مالی و اختلاس‌های کلان انجام نداده. در دهه‌های گذشته بارها اخبار اختلاس‌های کلان مدیران جمهوری اسلامی منتشر شده. در آخرین گزارش در سازمان شفافیت بین‌المللی که اوایل سال 2024 منتشر شد، ایران در میان 180 کشور از لحاظ گستردگی فساد مالی در جایگاه 147 و در کنار دو کشور اوگاندا و افغانستان قرار گرفته. این در حالی که فساد مالی مقامات عالی رتبه و نزدیکان رهبر جمهوری اسلامی معمولاً مورد رسیدگی قرار نمیگیره. غلام حسین محسنی اژه‌ای، رئیس قوه قضاییه، هم امروز دوشنبه در دیدار با مدیران رسانه‌ها و با اشاره غیر مستقیم به زمینخواری کاظم صدیقی گفت رسانه‌ها مثل دشمنان جمهوری اسلامی امنیت جامعه رو به هم میزنن. محسنی اژه‌ای گفته نباید از اینکه انتشار شایعه یا مطلبی درباره فردی موجب بی‌آبرویی او میشه خوشحال بود. این امنیت رو کی به هم میزنه؟ از کجا به هم میزنن؟ همه اونا دشمنند؟ همه اونا غیر خودی هند؟ همه اونا مثلا از یک طیف خاصن؟ خب شما دارید میبینید دیگه. خب کی امنیت رو به هم میزنه؟ خب نزنید. همین یک بنای بدی است که ما از خودمون مطلبی را تنظیم بکنیم، نسبت بدیم به دیگری، فکر کنیم امروز خوبه، اما این بنای خوبی نیست. حسین قاضیان، جامعه شناس از واشنگتن با ماست. آقای قاضیان، رسوایی بزرگی داره میشه برای جمهوری اسلامی، تا الان هم بوده، اینطور نیست؟ این تعداد زیاد اختلاساتی که انجام میشه و بعد با پولهای هنگفت فرار میکنن به کشورهای دیگر.
همینطوره. اگر اطلاع داشته باشید و کسانی که موضوع فساد رو به صورت به اصطلاح فنی تر دنبال میکنن، از یک اصطلاحی استفاده میکنن که بهش میگن فساد سفید در مقابل فساد سیاه و فساد خاکستری. فساد سیاه رو معمولا به اون فسادهایی میگن که نخبگان، مثلا نخبگان در قدرت یا نخبگان حاکم باش به اصطلاح مخالفن، ولی مردم عادی هم مخالفن. فساد خاکستری رو وقتی میگن که مردم عادی مخالف نیستن ولی نخبگان مخالفن. ما الان در وضعیت فساد سفید هستیم، یعنی نخبگان با یک نوع دزد سالاری یعنی کلپتوکراسی در واقع پذیرفتن که بین خودشون منابع رو توزیع کنن و اینقدر این فاجعه زیاد شده و اخبار هواشناسی هر روزه شده برای رسانه‌ها که مردم عادی هم پذیرفتن پس اشکال نداره و میشه 2 میلیون دلار رو برداشت و رفت. چون همکار شما که زنگ زده بود من که در مورد صحبت کنیم که 2 میلیون دلار دزدیدن، خواستم بگم واقعا اینو پیش بچه بذارین قهر میکنه و اینو نه به عنوان شوخی، به عنوان واقعیتی از اون فساد سفید که گفتم در واقع ازش حرف زدم. جوری که انقدر مقامات فساد کردن و انقدر این آشکار شده و انقدر روشنه و ارقامش انقدر زیاده که دیگه 2 میلیون دلار بردن یک کارمند ساده در پتروشیمی چیز خیلی مهمی نیست، کسی هم زیاد بهش توجه نمیکنه. این به اصطلاح تبانی ناگفته و نانوشته بین مقامات برای پاکیدن یا غارت منابع رو شما یکیش رو در مثلا این مصوبه به اصطلاح کار دولت رو که اموال املاک دولت رو بسپارن به بخش خصوصی میدونید، ببینید که نمونه‌های برجسته فساد آشکار روشنه. ولی قبلا اگر مردم مثلا براش جوک میساختن، اعتراض میکردن، حتی الان این نوع از واکنش هم کمتر شده و این نشون دهنده همون فساد سفیدی است که گفتم، یعنی انقدر گسترش پیدا کرده و عادی شده که دیگه خیلی هم انگار مسئله ای رو برنمی‌انگیزه. جوری که آقای محسن اژه‌ای همونطور که پخش کردید میتونه از یه همچین رسوایی آشکاری به سادگی فرار کنه و موضوع رو به امنیت ارتباط بده. در خیلی موارد هم که اصلا هزینه‌ای پرداخت نمیشه، مثل همین موضوع زمینخواری آقای صدیقی خیلی علنا مدارکش منتشر میشه، یک عذرخواهی نصف نیمه میکنه و به کار زندگیش هم ادامه میده. به همین میگم یعنی به اصطلاح واکنش‌های عمومی نشون میده که انگار مردم دست شستن از این که فکر کنن یه تقاضایی در این مورد میتونه اتفاق مهمی رو رقم بزنه. کما اینکه وقتی شما بعد از مدت زیادی 2-3 هفته که از این ماجرا گذشته و هیچ اتفاقی رخ نداده، آقای آیت الله گریان رو سر و مر گنده اومدن نشوندن جلوی رهبر، جایی دیگه راه پیدا کرده، نماز جمعه‌ش رو خونده، سر پستش به عنوان مسئول امر معروف نهی از منکر هست، همین میفهمن که بنابراین نیست که اساساً با این چیزا برخورد بشه و گفتن این که آقا باید با این برخورد بشه یه چیز خنده‌دار و موسیقی به نظر میرسه. در موارد دیگری دیدیم که اعضای قوه قضاییه به عنوان مدعی عموم چگونه وارد موضوع میشن، در حالی که این مسئله‌ای که به عموم کاملا مرتبطه، مدعی عموم نه تنها ساکته بلکه برای پرده پوشیش به دیگران حمله میکنه که چرا این موضوع رو دارید مطرح میکنید و به این رسوایی دامن میزنید. همونطور که قبلا رهبر گفته بود که کشش ندید، در واقع این ادامه همون حرفه که کشش ندید، ساکت باشید و ادامه ندید. این چیزیست که داره از این موضوع به نظر میاد. آقای قاضیان، این چه تصویر بزرگتری در مورد جامعه ایران به ما میده؟ برای اینکه من و شما که بالاخره اونجا زندگی کردیم به یاد داریم در گذشته هم از پایین ترین لایه ها مجبور بودین که وارد این فساد به شکلی بشید، از ثبت نام بچه‌تون در یک مدرسه گرفته تا یک کار اداری در اداره ثبت می‌خواستید انجام بدید یا یک نمیدونم حتی وقت سفارت فرانسه مثلا میخواد بگیرید، همش رشوه و فساد و اینها وجود داره. چقدر حالا که اینقدر به رقم‌های بالاتر و نجومی رسیده تأثیر کلانتری میتونه بذاره بر جامعه؟ کاملا درست میگید، برای اینکه فساد به یک معنی یک نهاد اجتماعی است در جامعه ما. همونطور که نهادها کار آدم‌ها رو راه میندازن، فساد هم در جامعه ما کار ما راه میندازه. یعنی من و شما هم به قول شما خودتون برای مثلا ثبت نام بچه‌مون هم ممکنه که ناچار بشیم رشوه بدیم، برای یه کار دیگه هم رشوه بدیم، یا حتی مثلا نونوایی بغل دستیمون که برای ما نون بهتری در به اختیار میگذاره. همه اینا نشون دهنده اون روابطی هست که ما اسم کلی اینا رو میذاریم فساد. حالا گاهی اوقات فساد مالی، گاهی اوقات فساد اداری، فسادهای دیگه از پارتی بازی نمونه آشکارشه که بخشی از به اصطلاح نهاد اجتماعی است در جامعه ما، یعنی نقش‌هایی توزیع میکنه، انتظارات نقشی به بار میاره و همه مطابق اون عمل میکنن. مشکل وقتی میشه که این به روی همه میاد،
یعنی نه تنها رسمیت پیدا میکنه بلکه مقاماتی که منابع عمومی رو به صورت امانت در اختیارشون گذاشتن و قرار نیست اونا چنین کاری بکنن میکنن، اونم نه یک بار و دو بار، بارها و بارها، نه در ارقام کوچک، در ارقام بسیار بزرگ. و نه تنها این کار انجام میدن بلکه وقیحانه ازش دفاع میکنن. اون جاهایی که قراره با این موضوعات برخورد کنه واکنش خلافش رو نشون میده. در رژیم‌های گذشته ما این رو نمی‌دیدیم، حتی مثلا در رژیم قاجار هم شما این رو نمی‌بینید، در رژیم پهلوی هم این رو نمی‌بینید. بالاخره یه دم و دستگاهی از رسیدگی میکنه به این، حالا درست یا غلط، ولی وقتی فساد مطرح میشه یه جایی، یه واکنشی، یه چیزی رو می‌بینیم. الان این رو نمی‌بینیم در اون سطوح بزرگ. اون پایین هم که قبلا این وضعیت بوده، بنابراین همه در واقع در این دهانه فساد، در دهانه آتشفشان فساد داریم فرو میریم. منتها خب عده‌ای بهره مند میشن از این، میتونن سریع فرار کنن برن به کشور دوست و همسایه کانادا. عده دیگری هم ناچارن با این وضعیت در جامعه خودشون زندگی کنن، در جامعه که داره هر روز فقیرتر میشه و فساد هم به این فقر کمک میکنه. حالا در این مورد خاص، البته خاص هم نیست، چندین مورد دیگه هم داشتیم، به نظر میرسه که مقامات کانادایی هم شاید خیلی رصد نکنن و وارسی نکنن که منابع مالی مهاجران از کجا میاد. اینطور نیست، برای اینکه الان در این مورد خاص میگن که از طریق رمزارز پولش رو رسونده، ولی خب در خیلی از کشورها میدونیم که منبع مالی شما رو میپرسن، مخصوصا وقتی قصد مهاجرت کامل به اون کشور رو دارید که خب این ثروتی که دارید از کجا آمده، به چه طریق اومده. در این مورد به نظر نمیسه کانادایی‌ها خیلی دغدغه همچین موضوعی داشته باشن. والا تجربه‌ای که وجود داره و گزارش‌هایی که وجود داره نشون میده که شما اگر $100 بخواید جابجا کنید، چرا دولت‌ها میان سراغتون، ولی اگر صدها میلیون دلار بخواید جابجا بکنید، نه. به دلیلی که هم بهره مند میشن، هم الان برای این نوع فسادها و گریختنش به این نوع از کشورها فرصتی پدید اومده که از اون اطلاعات اون افراد استفاده کنن برای روش‌های پولشویی و حمایت از تروریست در مورد نظام سیاسی ایران و همینطور راه‌های دور زدن تحریم‌ها. اون اطلاعات هم به افرادی که پول‌های کلان میارن کمک کرده که بتونن از زیر اون نوع نظارتایی که برای $100 $200 من و شما ممکنه گرفتارش بشیم در برن. این ظاهراً یه معامله پایاپاییه که هر دو طرف پولی دارن سود میبرن. ممنونم از شما حسین قاضیان، جامعه شناس از واشنگتن با ما. منیژه صدیقی، فعال حقوق زن و یکی از زنان معترض علیه طالبان، بعد از 7 ماه از زندان آزاد شد. خانم صدیقی عضو جنبش خودجوش زنان معترض افغانستان به اتهام آتش زدن عکس رهبر طالبان بازداشت و به 1.5 سال زندان محکوم شده بود. خانم صدیقی پیش از آزادی در کنفرانس خبری که توسط طالبان برگزار شده بود خواستار آزادی شده بود. او در این کنفرانس خبری همینطور گفت که از سوی طالبان در زندان شکنجه نشده و وضعیتش خوبه. جنبش‌های اعتراضی زنان در واکنش به این نشست خبری گفتند که طالبان خانم صدیقی رو وادار به اعتراف اجباری کرده. همکارم رازی دانش اینجا در استودیو با ماست. در مورد خانم صدیقی و آزادیش چه می‌دونیم؟ حقیقتا اینطوریه که طالبا به خاطر اومدن عید فطر ماه رمضان یک تعدادی از زندانیان رو آزاد کردن، حدوداً 400 نفر رو. از این 400 نفر حدوداً 40 نفر اونها خانم بودن. خانم منیژه صدیقی یکی از این افراده که مورد عفو رهبری قرار گرفته. از جمله دیگر افراد و فعالین رسانه که در این دوره آزاد شدن، آقای سلطان علی جوادی، مدیر مسئول رادیو نسیم در دایکندی که چند ماه پیش به اتهام تبلیغ علیه نظام بازداشت شده بود. آقای جوادی هم آزاد شدن. ولی در مورد خانم صدیقی باید بگم که حدوداً 7 ماه پیش به یکباره ناپدید میشن. حدود 2 هفته هیچ کسی، حتی خانواده‌اش، از اون اطلاعی ندارن که کجا رفته. در نهایت بعد از 2 هفته مشخص میشه که در شمال غرب کابل در منطقه خیرخانه بازداشت شده و به زندان پل چرخی در شرق کابل منتقل شده. طالبان در تمام این مدت از وجود خانم صدیقی در زندان اطلاعی ندارن، ولی در نهایت چند روز پیش این ویدیوی اعتراف رو که کارشناسا یا فعالین حقوق بشر اون رو اعتراف اجباری میدونن منتشر شد. در تمام طول این مدت سازمان‌های زیادی مثل سازمان عفو بین‌الملل بارها از رئیس استخبارات طالبان خواسته بود که خانم صدیقی رو آزاد بکنه، اما باز هم طالبان میگفتن اصلا خانم صدیقی در زندان نیست، در بازداشت ما نیست که حتی بخوایم اونو آزاد بکنیم. اما به یک باره به خاطر فشارهای زیادی که قرار گرفتن و مخصوصا
ماجرایی که بعد از روایت‌هایی که وسیم کوهستانی، یکی از بازداشتی‌هایی که چند وقت پیش آزاد شد، از داخل زندان‌های طالبان مطرح کرد، اونها این ویدیو اعتراف اجباری رو منتشر کردن. خب گرچه بار اول هم نیست. خانم صدیقی تو این ویدیو میگه که حالش خیلی خوبه، وضعیت خوبی داره، دسترسی خوبی به پزشک داره، هم شبانه روز و همچنین غذای خوبی دریافت میکنه و مشکل خاصی نداره، ولی فقط میخواد زودتر به پیش خانواده‌اش برگرده. 2 روز بعد خانم صدیقی آزاد میشه و تا جایی که میدونیم فعلا پیش خانواده‌اش هست. اما در تمام این مدت گفتم سازمان‌های زیادی صحبت کردن، نه تنها به خاطر آزادی خانم صدیقی، بلکه حالا بعد از اینکه این ویدیو منتشر شده و گفتن این ویدیو خانم‌های زیادی که قبلا خودشون هم در بند طالبان بودن، مثل خانم وحید امیری که حدود چند هفته رو در زندان طالبان به سر برده بود، گفتش که این ویدیو خودش هم مصداقی از شکنجه روحی روانی که طالبان علیه زنان اعمال کردن. رئیس اداره تنظیم زندان‌ها گفته بود که با خانم صدیقی برخورد خیلی خوبی شده و ما اصلا شواهدی نداریم که ما شکنجه می‌کنیم در زندان‌هامون و اصلا هیچ ثباتی یا هیچ گونه اسنادی در مورد این مسئله نداریم. اما شواهد خیلی زیاد هستن. خانم وسیم کوهستانی رو که من اسم بردم چند روز پیش مصاحبه انجام دادن و گفتن که از تجاوز جنسی که بر روی خانم آرزو کوهستانی دوست او انجام شده بود، درباره این تجاوزات به شکل وحشتناکی صحبت کردن و این مصاحبه واقعا ویران کننده است. یعنی واقعا من این مصاحبه و گفتگوی خانم وسیم کوهستانی رو که به تازگی تونسته از افغانستان خارج بشه گوش کردم و حتی نتونستم یک سره اون رو گوش بدم به خاطر اینکه انقدر وحشتناک بود. این به عنوان یک مثال یا یکی از اون شواهدی که طالبان دارن منکرش میشن. خانم تمنا زریا پریانی، خانم دیگری که فعال حقوق زنان بود، در افغانستان بازداشت شد، ورزشکار بود و فعالیت‌های سیاسی هم میکرد در کنارش. او هم از این شکنجه هایی که چه در زندان طالبان و چه بعد از اون به خاطر خروج از افغانستان موردش قرار گرفته، در مورد اونا صحبت کرد. گفتم خانم وحیده امیری و مثال‌های خیلی زیادی هستن که زنانی که تونستن با تحمل شرایط خیلی سخت از افغانستان خارج بشن و الان تونستن از اون شکنجه صحبت کنن و من نمیدونم طالبان چطور میتونن این شواهد رو دست کم یا نادیده بگیرن. این کارزار جدیدی که بین 2 گروه مشترک ایرانی و افغان در جریانه، از اون بیشتر به ما بگو به دنبال چه هستن، به کجا رسیدن؟ خیلی کوتاه. حقیقتا مارچ سال گذشته بود که گروهی از خانم‌ها در ایران و افغانستان به این نتیجه رسیدن که آنچه بر زنان میره حداقل تو این حوزه مشترک در ایران و افغانستان شباهت‌های خیلی زیادی داره و ما باید تلاش بکنیم. الان که کمیسیون حقوق بین‌الملل داره تلاش میکنه که یک کنوانسیون منع و پیگیری جنایت علیه بشریت رو تصویب بکنه. اگر این کنوانسیون که خود این کنوانسیون حالا فعلا خیلی زیر بررسی‌ها هست که اصلا جامعه جهانی داره میگه اصلا وجود این کنوانسیون ضروری هست یا نه، اگر این کنوانسیون مورد تایید قرار بگیره، زنان میخوان که آپارتاید جنسیتی یا تبعیض جنسیتی علیه زنان رو نه فقط در ایران و افغانستان بلکه در تمام جهان جزئی از این کنوانسیون باشه و مصداق یکی از جنایت‌های علیه بشریت باشه، چون به این طریق دولت‌هایی رو که به عنوان دولت‌های آپارتاید جنسیتی شناخته میشن خیلی به شکل منظم و به شکل رسمی میتونن مورد تعقیب قضایی قرار بگیرن. ممنونم از تو راضی دانش همکارم اینجا در استودیو. خب اجازه بدید بریم به عراق و سری بزنیم به یکی از قدیمی‌ترین و پرجمعیت‌ترین طریقت‌های تصوف. باورمندان به طریقت قادریه در موصل عراق اعمال مربوط به ماه رمضان رو با حلقه‌های ذکر و رقص صوفی اجرا می‌کنند. این گروه از کردهای مقیم عراق معتقدند که رسوم مرتبط با این طریقت حلقه اتصال و اتحاد بین این گروه از مسلمانان اهل تسنن. نیلوفر منصوری گزارش می‌ده. جمع پیروان گروه صوفیان طریقت قادریه همزمان با ماه رمضان در موصل عراق. این گروه از کردهای مقیم عراق مریدان شیخ محمد کسنزانی هستند، عالمی که از اعراب در عراق تا ایرانیان در مناطق کردنشین در مریوان و پاوه و بوکان توسط او به مسائل اسلامی نه از طریق شریعت بلکه از نگاه تصوف آشنا شدند. لا اله الا الله جلاء القلوب
ذکر کردن دلهای ما رو روشن میکنه، به ما قدرت میده تا برای حق و حقیقت استوار بمانیم. این کار بخشی از آداب و رسوم ماست که هرگز تغییر نخواهد کرد. اتهام علیه کزنزانی اتهام علیه باورهای مذهبی ماست. آنچه که در جلسات ذکر کزنزانی رخ میداد همه برگرفته از کتب دینی و سنت‌های گذشتگان بود. تجربه دینورزی به خصوص در میان کردهای علاقه‌مند به کسنزانی پس از مرگ او با انجام حلقه‌های ذکر در روزهای دوشنبه و پنجشنبه ادامه یافت. این طریقت پرنفوذترین حرکت تصوفی کردی در میان اهل تسنن است که به طور جدی به حوزه اقتصاد و سیاست هم ورود کرده است. نیلوفر منصوری. ممنون از همراهیتون با این بخش از برنامه 24. برنامه رو با تصاویری زنده از کسوف در ایالت ورمانت به پایان میبریم.